اگه همین الان فقط یه شرکت تصمیم بگیره تولیدش رو متوقف کنه، چت جی پی تی خاموش میشه، ماشین بدون راننده متوقف میشن و حتی پروژه‌های ناسا فلج میشن. این شرکت ثروتمندترین شرکت دنیاست. خیلی از غولای تکنولوژی دنیا به سخت افزار این شرکت وابسته‌اند. شرکت انویدیا. عجیب اینجاست که بیشتر مردم این شرکت رو نمیشناسن. با فرادانستنی همراه باش تا داستان پرفراز و نشیب و الهام بخش موفقیت این شرکت رو از صفر تا ثروتمندترین شرکت دنیا ببینیم. خیلی ها انویدیا رو اصلا نمیشناسن یا نهایتا در حد سازنده کارت گرافیک کامپیوتر میشناسن. اما کارت گرافیک فقط یه بخش خیلی کوچیک انویدیا است. همه شرکت‌های هوش مصنوعی مثل اوپن ای آی که چت جی پی تی هم جزوشونه، اگه انویدیا نباشه نمیتونن کار کنن. اگه سخت افزار انویدیا نباشه، نتفلیکس و ادوبی هم نیستن. حتی ناسا هم دچار مشکل میشه. حالا ببینیم اصلا چه ماجرایی باعث به وجود اومدن این شرکت قدرتمند شد و چجوری اینقدر پیشرفت کرد. تو سالهای دورتر کامپیوترها حتی برای باز کردن یه عکس هم جون میدادن و بازی سه‌بعدی رو کامپیوتر خیلی مبتدی و بی‌کیفیت بود. این مشکل توجه 3 مهندس که هر کدوم توی یکی از غولای تکنولوژی کار میکردن و به خودش جلب کرد. جنسن هوانگ که تو AMD کار میکرد، کریس مالوچوفسکی که تو HP کار میکرد و کورتس پریم که تو IBM کار میکرد. 3 نفر با 3 شغل متفاوت و یک وسواس مشترک که چطوری یه بازی سه‌بعدی با کیفیت تو کامپیوتر داشته باشیم. بعد کلی تحقیق به این نتیجه رسیدن که یه تراشه به کامپیوتر اضافه کنن و بالاخره اولین کارت گرافیک یا GPU رو ساختن. بعدش از شرکتشون استفاده دادن یه شرکت تأسیس کردن به نام انویدیا. با وجودی که این 3 نفر نخبه کامپیوتر بودن اما بیزینس و بلد نبودن. پس پولشون ته کشید و مجبور شدن دنبال سرمایه گذار بگردن. اون زمان سرمایه گذار برای همچین طرح‌ها و ایده‌های سخت پیدا می‌شد. با این وجود این 3 نفر ناامید نشدن و 1 سال تلاش کردن تا بالاخره یه شرکت سرمایه گذاری به اسم سکویا راضی به سرمایه گذاری شد. کلی پرسنل استخدام کرد و پول وارد کرد و تولید اولین کارت گرافیکی به اسم NV1 شروع شد. ولی همین چیز خیلی سریع فرو ریخت و این کارت گرافیک خیلی راحت شکست خورد. این کارت گرافیک انویدیا رو تا مرز ورشکستگی پیش برد. ولی این 3 مهندس دست بردار نبودن، دوباره شروع کردن، تلاش کردن، نوآوری کردن و بالاخره سال 1999 بعد از کلی تلاش یک کارت گرافیک جدید به اسم جیفورس 256 رو تولید کردن. جیفورس 256 یه انقلاب تکنولوژیک تو زمان خودش بود. با این کارت گرافیک میشد بازی با کیفیت بالا طراحی کرد. انویدیا مشهور شد و در همون سال وارد بورس میشه و سهامش عرضه میشه. اگه تا اینجا این ویدیو رو دوست داشتی لطفاً لایک کن. شرکتی که تا دیروز نزدیک ورشکستگی بود حالا $600 میلیون میارزید. بعد این ماجرا مایکروسافت برای کارت گرافیک ایکس باکس جدیدش سراغ انویدیا میاد و بابتش $200 میلیون به انویدیا پول میده و رشد واقعی انویدیا از همونجا شروع شد چون هیچ رقیبی نداشت. بعدش سونی کارت گرافیک پلی استیشن جدیدش رو سفارش میده. بعدش هم HP و دل و ما بقیه شرکت ها. در حال حاضر انویدیا تولیدش رو به تایوان منتقل کرده. یه شرکت تایوانی به اسم TSMC و توی کالیفرنیا فقط روی نوآوری و طراحی کار میکنن. سال 2006 انویدیا وارد مرحله جدیدی شد. کاری کرد که GPU دیگه فقط تصویر نسازه بلکه مثل مغز فکر کنه. قطعاتی تولید کرد که برنامه‌نویسا بتونن برنامه‌ریزیشون کنن و این شد چیزی که برنامه‌نویسا حتی سوپر کامپیوترهای دنیا دنبالش بودن. از سال 2008 به بعد تمام مراکز داده یا همون دیتا سنترها دنبال خرید سخت افزار انویدیا بودن.
سال 2012 که شروع بحث هوش مصنوعی بود، این شرکت GTX 580 رو ارائه کرد. اون موقع هوش مصنوعی در حدی بود که بتونه یه عکس رو لایه کنه. اما رویای پایه‌گذاری شرکت برای بهترین بودن تمامی نداشت. سال 2020 یک کارت جدید به اسم انویدیا A100 رو تولید کردن که طراحی شده بود برای هوش مصنوعی. جالب اینجاست که انویدیا هیچ وقت برای هوش مصنوعی برنامه‌ریزی نکرده بود، ولی وقتی دنیا به AI احتیاج پیدا کرد، تنها شرکتی که آماده بود انویدیا بود. نه اپل آماده بود، نه گوگل و نه آمازون. همه مجبور شدن مشتری انویدیا بشن. فروش این کارت اینقدر عالی بود که قیمت سهام به شدت رشد کرد و به بیشتر از $1 تریلیون رسید. اون موقع 6 شرکت بالای $1 تریلیون ارزش داشتن: اپل، مایکروسافت، آمازون، آلفابت، تسلا و انویدیا. در حال حاضر که داریم این ویدیو رو ضبط می‌کنیم، انویدیا پولدارترین شرکت دنیاست. یکی از نکات شنیدنی این شرکت روش جالب مدیریتشه. جنسن هوانگ که از اول مدیریت شرکت رو به عهده گرفته بود، به کارمنداش میگه ما نمیتونیم برنامه 1 سال آینده یا 5 سال آینده رو بریزیم، چون تو فناوری کامپیوتر نمیتونی این کار رو بکنی. هر روز داره دنیا تغییر میکنه و ما هر روز که سر کار مییم باید طبق دنیا بریم جلو و هر روز نوآوری داشته باشیم. شاید راز موفقیت انویدیا همین باشه: برنامه نداشتن برای آینده، ولی آماده بودن برای هر آینده. نظر شما در مورد این حجم از پشت کار و نوآوری چیه؟ لطفاً تو کامنت ها بنویس. اگه این ویدیو رو دوست داشتی، همین حالا کانال رو سابسکرایب کن تا ویدیوی بعدی رو از دست ندید.